جوان توجیک کودکی را با قیمت جان خودش در اوفای روسیه نجات داد. حاجی مراد قلندرов در دانشگاه کشاورزی تحصیل میکرد و روز 7 ایون در دریای بلایه غرق شد. به نقل دوستان و شاهدان حادثه این دانشجو 18 سال داشت و وقتی میبیند کودک در دریا غرق میشود برای بیرون آوردن او خود را به آب میپرتوید. حاجی مراد کودک را به ساحل تیله میدهد ولی خودش نجات یافتن نمیتواند. جسد حاجی مراد را غواصان بعد چند ساعت پیدا نمودند. قرار است تابوت حاجی مراد قلندرов روزهای نزدیک با پرواز مخصوص به تاجیکستان انتقال داده شود. یک روزنامه‌نگار در نویه 8 مقامات این نویه را که درخواست او را به گرفتن پاره زمین بیش از نیم سال به پاسخ گذاشت به دادگاه کشیده است. هیجان عادل روزنامه‌نگار محلی میگوید به گرفتن پاره زمین در دهش برای ساختن دکانچه از آخر سال گذشته تلاش دارد ولی به عملی مقامات او را وادار ساخت به دادگاه مراجعت کند. او سبب پذیرفتن نشدن درخواستش از جانب مقامات نویه را در نارضایی برخی مقامات 8 از فعالیت روزنامه‌نگاریش می‌بیند. سازمان ننسمیت انجمن رسانه‌های مستقل تاجیکستان حفظ حقوق‌های هیجان عادل را بر دوش گرفته است ولی حقوق‌شناس نویه 8 به فعالیت روزنامه‌نگاری و نشر مطالب انتقادی هیجان عادل ربط داشتن رد خواهش او و گرفتن قطعه زمین را از سوی مقامات کاملا به پای خواند. در تاجیکستان علیه مقامات یک نویه صدا بلند کردن روزنامه‌نگاری یک نشریه حکومت محلی یک حادثه نادر به شمار می‌رود. و مرکز ملی تستی تاجیکستان میگوید از 15 ایون سال روان مرحله ایلوگی به قیدگیری داوطلبان برای اشتراک در امتحانهای مرکزانیده شده داخلشوی به مؤسسه‌های تعلیمی تحصیلات میانه و عالی کسبی آغاز می‌گردد. به قول منبع مرحله ایلوگی به قیدگیری تا 30 ایون ادامه یافته. خواهشمندان میتوانند با حجت‌های ضروری به یکی از نقطه‌های به قیدگیری در شهر دوشنبه، شهرهای خوجند، خاراغ، باختر و کلاب مراجعت کنند. داوطلبانی که در مرحله ایلوگی به قیدگیری خود را نامنویس میکنند و باز میخواهند انتخاب‌های اولیه خود را عوض کنند امکان دارند که به نقطه به قیدگیری که خود را قبلا در آن نامنویس کرده بودند مراجعت نمایند. ضمناً قبلا مرکز ملی تستی گفته بود که در برنامه امساله امتحانات داخلشوی به دانشگاه‌ها هیچ تغییراتی وارد نشده است و از داوطلبان خواست به امتحانات قبول که از 1 تا 7 ایول برگزار می‌گردد آماده شوند. خب بینندگان عزیز این چند خبری بود که من در این ساعت به شما گفتم و با گزارش‌های بیشتر از این در خدمت شما بعد از 3 ساعت دیگر قرار میگیریم. تا آن دم خدا نگهدارتان. در بازداشت به سر میبردند. روز 8 ایون دادگاه ولایت ختلان سرخطیب نویه وسه و 3 برادرانش را آزاد کرد و 10 نفر باقی مانده از 5 تا 7 سال به زندان محکوم شدند. دادرس پرونده گفت محمد سعید اکرم و 3 نفر دیگر را شرطاً از آزادی محروم کردند. اما عبدالعزیز اکرم زاده پسر و همزمان معاون سرخطیب نویه وسه به 7 سال و 9 نفر دیگر به 5 سالی زندان محکوم گردیدند. در میان محکوم شده ها 6 جیان و شوهر خواهر سرخطیب نویه وسه نیز هستند. محمد سعید اکرمов سرخطیب نویه وسه پسرعمک سید مکرم عبدالقادر زاده رئیس شورای علمای تاجیکستان میباشد. عبدالقادر زاده روز 9 ایون در صحبت با رادیو زودی گفت بیمار است و نمیتواند در این باره صحبت کند ولی نزدیکان محمد سعید اکرمov در صحبت با رادیو زودی از حکم دادگاه ناراضگی کردند. یکی از نزدیکان او گفت گناه اکرمov و 13 نفر از خویشاوندان او در دادگاه ثابت نشد ولی صرف نظر از این آنها به زندان محکوم گردیدند. اما دادرس پرونده میگوید اگر خویشاوندان سرخطیب نویه وسه از قرار دادگاه ناراضی‌اند میتوانند به زینه‌های بالایی در این باره شکایت ببرند. خب رو میاریم به خبرهای دیگر. با گذشت بیش از 1 ماه اعتراف سرایت کرونا ویروس در تاجیکستان اخیرا حکومت کشور به پارلمان سندی را پیشنهاد نموده است که برای نداشتن نقاب‌های طبی مجازات پیش بینی شده است. روز 8 ایون دستی کم 3 منبع رادیو زودی در مجلس نمایندگان تصدیق نمودند که لایحه تغییر الوه‌ها به کد حقوق ویرانکنی مأموری دسترسی این نهاد شده است و آن جریمه برای نقض معیارهای بهداشتی از جمله به بر نکردن نقاب‌های طبی را در نظر دارد. روشن رجب‌زاده وکیل در کمیته اوید به قانونگذاری و حقوق انسان مجلس نمایندگان در صحبت با رادیو زودی گفت بررسی این لایحه را تصدیق میکند ولی از تفصیلات آن خودداری می‌ورزد. یک منبع دیگر در این کمیته بدون ذکر نامش گفت این لایحه را امروز سرکمیته می‌بیند بعداً برای بررسی بیشتر به شورای مجلس و سپس برای قبول به جلسه وکیلان پیشنهاد می‌کنند. او گفت نماینده از وزارت‌های تندرستی و عدلیه برای شرکت در بررسی این طرح
ба парлумон даъват хоҳанд шуд. ҳамсӯҳбатони радиозодӣ дар посух ба ин пурсиш ки ҳаҷми ҷарима барои набастани ниқобҳои тиббӣ чӣ миқдорро ташкил медиҳад гуфтанд аз ҳоло намехоҳанд дар ин бора гап бизананд, вале ҷарима вазнин аст. мақомоти тоҷикистон ба хотири пешгирӣ аз сирояти коронавирус бастани ниқобҳои тиббиро ҳатмӣ намуданд, вале барои саркашӣ аз он то ҳол заминаҳои қонунии муҷозот вуҷуд надорад. таъини ҷарима барои истифода накардан аз ниқобҳои тиббӣ рӯзи 6 июн дар ҷаласаи истоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 ки таҳти раёсати сарвазир Қоҳир Расулзода баргузор шуд, мавриди баррасӣ қарор гирифт. ضمناً وزارت کارهای داخلی میگوید کارمندان مقامات حفظ حقوق در دوشنبه در پی عملیات نورس حالتهای زیادی بی ضرورت در کوچه و بی نظارت گشت و گذار نمودن کودکان خردسال را به نقاب محافظتی معین کردند. از جمله تنها دوام یک روز 93 حالت بی نقاب‌های طبی محافظتی گشت و گذار نمودن نابالغان آشکار شده است و برای آواره‌گردی 8 نفر آنها به قبولگاه تحویلگاه نابالغان انتقال